نخستین فیلم افغانی در تاریخ سینمای کشور. شما هستید؟ چقدر خوب میخواندی. صدای خواندن چند دقیقه مرا پشت درازه معطل ساخت. اولین بار در پایتخت، سالن سینمایی که در کنار لیسه استقلال موقعیت داشت روی پرده به نمایش رفت. این فیلم عشق و دوستی نام دارد. دور از انتظار عشق و دوستی در بازار چنگ به دلها نزد و نتوانست پول مصرف شده را دوباره به دست بیاورد و این نخستین ضربه به سینمای افغانستان بود. این فیلم جسته و گریخته این طرف آن طرف در نوار 16 میلیمتر شوت کردن و بالاخره پروسس زیره در هند سابقه در لاهور به اکمال رساندن. در او زمان شخصیت های بودن که مفکوره را به تصویر در آوردن که عبدالرشید لطیفی بود، نشاد ملک خیل بود، بیناسای بود. اینا سر قصه فیلم و ساختار فیلم دست یازیدن که این فیلم به اکمال برسانند. پس از آن که شاه امان الله خان از سفر هندوستان بازگشت، با خودش ماشین نمایش فیلم را آورد تا مردم را با این پدیده جهانی آشنا بسازد و در پخمان برای نمایش فیلم سینما ساخت. دیری نگذشت که مخالفت‌های روحانیون پرده سینمای نوپا را در افغانستان دوباره بست. یک دی که عاشق سینما بودن یا عاشق پرده سینما یا بازیگری و یا تمثیل اینا هم خواستن که فیلم بسازن. در اون وقت هیچ امکاناتی در افغانستان نبود، استودیوها وجود نداشت و تنها استودیوهایی بود که در لاهور هند، یعنی وقت هنوز پاکستان و هند از هم جدا نشده بودن، یعنی جز خاک هندوستان بود لاهور. در اونجا استودیوهایی بود که یک در رفتن. در زمان پادشاهی محمد ظاهرشاه رویدادها و پیشرفت‌ها در افغانستان بیشتر جان گرفت و برای به تصویر کشیدن این موضوعها در چوکات ریاست مستقل مطبوعات وقت شعبه به نام فیلمبرداری ایجاد شد. آن دوربین مأمور ضبط سفرهای شاه و افتتاح پروژه‌های دولتی بود. آن زمان فیلم‌ها را برای تدوین به امریکا می‌فرستادند. پس از طی یک مرحله پیچیده با صداگذاری و طرح‌اندازی نسخه کامل برای نمایش به افغانستان فرستاده می شد. مفکوره عجیب پیدا شد که باید افغان فیلم به عنوان یک استودیو در مابین افغانستان ساخته شود. اما بود که با ایالات متحده امریکا وقت صحبت شد، شاه صحبت کرد، گپ زدن و اونا حاضر شدن که برای ما یک استودیوی سیاه و سفید فیلم های مستند در افغانستان بسازه. برای این منوال افغان فیلم تداوم گذاری کردن، متخصصین امریکایی آمدن، اعمار کردن و تمام ماشین آلات از آمریکا آوردن، نصب کردن و برای چندین دوره شاگرداره یا بچهای افغان فیلم درس دادن. من میخوایم مثل اون عقاب باشم، دعوا بگردم، هر چی ببینم. فیلم مانند عقاب نخستین تجربه سازندگان افغان در فیلم بود که راه را برای ویدیوهای بیشتر هنری و داستانی باز کرد. شخص به نام فیض محمد خیرزاده که در ایالات متحده امریکا تحصیل عالی داشت، دست به ساختار این فیلم زد که صحنه‌های آن در شهر کابل و پغمان برداشته شده بود. کسایی که از بیرون کشور آمدن شروع کردن به ساختن فیلم‌های داستانی، در حالی که لابراتوار افغان فیلم یک لابراتوار کوچک فقط اختصاص یافته بود برای فیلم‌های اخباری. این مثل اینکه یک فشار وارد بکنه شما برای لابراتوار که فیلم‌های داستانی را هم بسازن و همین کار هم کردن. که اولین تولید از اینا بود فیلم مانند عقاب که خدا ببخشه زنده یاد ظاهر ویدا نقش بسیار خوبی داشت
تقریبا یک فیلم تبلیغاتی نظامی بود. با ایجاد افغان فیلم، سلطان حمید هاشم با دسته از کارگردانان نخستین فیلم را زیر نام روزگاران در 3 بخش ساختند: طلبکاران، شب جمعه و قاچاقبران. فیلمی که در زمان ظاهرخان ساخته شد، فیلم مثل روزگاران ساخته شد، فیلم رابعه بلخی ساخته شد از طریق نظیر فیلم و بعض فیلم ها از طریق افغان فیلم ساخته شد که بنیانگذاری افغان فیلم در دوران ظاهرخان به قصد ازی شد که فیلم های افغانی هم رشد کنه و ساخته شود، که افغان فیلم در اون وقت تنها دارای یک لابراتوار شستشوی فیلم های سیاه و سفید بود که لابراتوار رنگه تا امروز ما نداریم در افغانستان. سردار داود خان هنر سینما را بیشتر پرورش داد. رابعه بلخی سر نرگس تازه از سر و سیم نشان سر تاج کسری گرفت. سوگند به بلخ و قسم به دادگری فرمانده ما که در راه سرزمین مشترکمان بلخ از جان خود خواهم گذشت. مجسمه ها می خندد. حتما پشتی پرده مجسمه های دیگه هم هست. نه خیر، اتاق خوابم است. بسیار خوب. قربانی وفایت که وفادار شدی، که وفادار شدی. هر شکلی که باشد به این کار مجبورت می سازم. کاری نکن که به قیمت جان تمام شود. مزرعه سبز. خوراک اجازه است یک قرطه بخورم؟ گناه. این آخری آرزویت بود که مزن بگیرم. بخیالم باز دختر جیگرت خون ساخته. خیر باشه. مقبول میگه پدر؟ آقا بچه و خانه 555. بیشتر این فیلم ها با همکاری ریاست افغان فیلم مشترکاً ساخته شده بود. پای مردم را به گونه دسته دسته به سینماها کشاند. حتی نام این فیلم ها هم با روان مردم بازی می کرد و آنان را مجبور ساخت تا ساعتها پای پرده سینما بنشینند. دهه 60 خورشیدی روزگار خوش سینمای افغانستان بود و تاریخ تازه به برگشت رقم خورد. آن زمان ریاست افغان فیلم دست به ساختارهای بلند سینمایی در کشور زد. اختر مسخره، مردها را قول است، خاکستر، حماسه عشق، بیگانه، بلا ما را به هجران مبتلا کرد، انار انار بیاد بالینم، سایه و چند فیلم دیگر. از دوران ببرک کارمل تا به دوران آخر نجیب اوج سینمای افغانستان، بهترین فیلم ها در اون زمان ساخته شده. مثلا فیلم های از طریق افغان فیلم هم ساخته شد، فیلم فرار بود و چندین فیلم دیگه که و در طریق تلویزیون هم فیلم ها خودم چند فیلم دایرکت کردم، مثل دختر با پیران سپید، سربم، نقطه نیرنگی، فیلم دهکده من و همچنان من فیلم از طریق افغان فیلم ساختم به نام شکست محاصره، رد پا و یک فیلم دیگه که نیمکارمان و دولت نجیب الله سقوط کرد به نام سقوط یک فیلم ساخته بودم. جنگ‌های داخلی و روزهای سیاه سینما در افغانستان. پیکر بیشتر سینماهای افغانستان زخمی شد، آن همچنان که تاکنون مدوا نشده است. راکت پراگنی‌های چند طرف جنگ ساختمان افغان فیلم را از بین برد و به ویرانه تبدیل کرد. بسیاری فیلم‌ها هم نابود شدند.
طالبان آخرین میخ را در دهه 70 بر پیکر سینماهای افغانستان کوبیدند. قاعده‌های سختگیرانه را به اجرا گذاشتند. درب سینماها بسته شد، بسیاری فیلم‌ها به آتش کشیده شدند و عقبگرد سر و تن سینمای افغانستان را فرا گرفت. برخی فیلم‌ها هم که مانده بودند به تاراج برده شدند و آرشیو افغان فیلم داشته‌های تاریخیش را روز به روز کم می‌کرد. این نهاد یگانه هسته سینمایی در افغانستان است که برای حفظ و نگهداشت تصاویر مهم به عنوان میراث فرهنگی و تاریخی و فیلمبرداری از واقعات و انکشافاتی که در افغانستان رخ میداد بنا نهاده شده بود و این هم آرشیو افغان فیلم است که به حکم رئیس جمهور آرشیو افغان فیلم برگ ریاست جمهوری انتقال یافته است و همین اکنون هم دروازه آرشیو قفل است. پس از رژیم طالبان حرکت خودجوش و بیشتر از گذشته در خانه سینمای افغانستان راه افتاد. برخی برای شهرت طلبی کارهایی را انجام دادند و برخی هم فیلم‌های سفارشی که بیشتر قصه از تیره‌روزی‌های جامعه می‌کرد تهیه کردند. آقای صدیق برمک با ساختن فیلم اسامه سینمای کشور را به جهانیان معرفی کرد. پولی خانی مخانی همسایه تو است. کلاگاکای بچگانی تا بکش، کالای دخترانی تا بپوش، برو که بریم اینجا کار کنیم. برو. طالبا به کابل خانه کرده بچه طالب پیشاری کابل آواره کرده بچه طالب. همو عکس داماد همراه شمشیر بیارین. چوب شدن که طالبا آمده میگه. تا قبول کن. قبول کنم. قاضی سر نره بیرت مادر ما بیاره. قاضی سر مادر ما بیاره. رفته رفته هنرسالاران برای نگهداشت فرهنگ دیرینه سینمای افغانستان آستین بالا کشیدند و کارهای درشتی انجام دادند. خوشبختانه بعد از حکومت طالبان فیلم چشمای سرگردان ما هم نوشته کردم، کارگردانی کردم و در مجموع محتوای فیلم بیانگر اختطاف اطفال و تجارت اعضای بدنشان بود. فیلم به گونه جنایی پلیسی بود که خوشبختانه در عموم مدت زمان یک مقدار مورد توجه مردم قرار گرفت و در بعض فستیوال‌های ملی و بین‌المللی هم اشتراک کردند. دهه 80 سینماهای کمرخمیده افغانستان دوباره قد بلند کردند. این بار متفاوت‌تر، پرده‌هایی که سالها میزبان فیلم‌های افغانی بود امروز حاصل کار هنرمندان هندی، امریکایی و پاکستانی را به نمایش می‌گذارد. با این دلیل سینماها دوباره بیننده‌های خود را کم کرده است. مشتری سینمای امروزی کسانی اند که از بیکاری، هوای نامناسب جوی و یا هم درد و رنج روزگار برای اند چرت به چوکی‌های سینما بنا می‌برند. وقتی برین در سینماها جز 4 تا بچه‌ها و یا آدما و اشخاص ولگر مثل ایروینیا، پودریا، شما اشخاص خوبتر و بهتر از سراغ نمیکنین. یک جوان هم نمیبینین که به سینما بره بشینه و فیلم ببینه. در شرایط فعلی پروبلم دولت یا پروبلم ما به اندازه زیاد است که بعض وقتا حتی خود سینماگرا سینما زیاد جان رفته و در فکر ازی است که کار پیدا کنیم که حداقل زندگی روزمره ما بچله. سینما پامیر در میان ازدحام دستفروشان و صدها صدای از فروشندگان نزدیک به منار یادبود فرخنده قرار دارد. اینجا برای جذب بیننده جار میزنند، صدایی که کمتر به گوش میرسد. زنان دیگر به سینماها پا نگذاشتند و مردان هم با تبلیغات فیلم‌های هندی و پاکستانی به آنجا کشانده میشوند. مردم مقدر فیلم های افغانی چون کم داریم، از کمپانی هایی که فیلم ثبت میکنن و تولید میکنن بسیار کم است. در سال 2 یا 3 فیلم به طبعا باز اگر زیاد باشه استغاثه مردم است، ولی که استغاثه مردم زیادتر سر فیلم پشتو و هندی است و در هفته در روزی که ما 2 فیلم اندازیم در هفته تقریبا 14 فیلم ما به نمایش میگذاریم. روزایی که مثلا تعطیلی است، بیکاری است، کار نیست، میگه آقا امروز رخصتی است،
استراحت کو باز در اتاق که اصلا سر میره دلم تنگ بشه باز ما اینجا مثلا میخوایم اما روز خود خوش تر کنیم. آریانا دومین نامی که بر تاج سینمای کابل خورد. در چند قدمی ارگ و در منطقه کم ازدحام شهر کابل میان حصارهای مناطق دیپلمات نشین و به شدت محافظت شده واقع است. اینجا تعداد انگشت شمار جوانان حتی کهنسالان به تماشای یک فیلم هندی نشستند. جواد نام دارد. برای تماشای فیلم هفته چند بار در سینما می آید. او می گوید دیدن فیلم در سینماهای کشور لذت بخش است. لذت از اینی است که این تصویر کلان است. مثلا تصویر کلان می بینید. در موبایل که ببینید تصویر خرد است. در او فرق بسیار زمین آسمانی دو تا فرق داره. در زمان مردمان خاندانی و با فرهنگ به سینما می رفتند، اما امروز کسانی که به این محلات می آیند به دید دیگر با آنان نگریسته می شود. سالونا پر می شد، اما حال شما دیدین که در تایم 15 نفر 20 نفر زیاد تشریف نمیره، به خاطر که یکی فیلم خوب نداریم ما نمایش بتیم، دومی که در یک تعداد مردم به خاطر اقتصادش خراب شده که همین فرهنگ سینما رفتن به کلی از بین رفته. فیلم کلان هم در پروژکتور از مصرف هم می شود. سینما پارک اینجا برای حضور زنان مانع وجود ندارد و زنان هم نمی آیند. مردان است با فرمایشات از فیلم های بیرونی. مدتی که شکست شده بود پس دوباره از سال پارک شروع با فعالیت نموده. ما فیلم های متعدد هندی را ما اینجا پخش میکنیم. علاقمند داریم، کم کم علاقمند داره، تا کم از دیگه علاقمند در سینما. پرسش اینجاست که چرا شهروندان کشور علاقمندی بر فیلم‌های افغانی ندارند؟ چرا سینماهای فعال در کشور امروز از ساخت‌های افغانی استفاده نمی‌کنند؟ اوس وخت کې تولید نلرو، مسلکی کسان ډېر کم دي، څوک چې پاتې هم دي د هغوی نه استفاده نه کیږي، زمینه د کار نه ورته مساعدېږي. بل دا چې د افغانستان په سطحه د کابل په سطح مسلکی سناریو لیکونکي هم نلرو. بحث مارکتینگ ما داریم مشکل، بحث کادری وجود داره، بعض موضوعات تجارتی قضیه بسیار وجود داره که ما با مشکل مواجه هستیم و موضوعات فرهنگی هم یک بحث چالش دیگه را متاسفانه مردم ما و سینماگرای ما و حتی اکتور و اکتریس های ما باش مواجه هستند که آدم میتونه ایره ارمان بکنه. ریاست افغان فیلم هسته سینمایی در افغانستان، اما پس از گذشت چندین سال تا اکنون قادر به تولید یک فیلم هنری جدید و بلند بالای نشده است. سینما یعنی پول اگر بود سینما، کاری که نبود وجود نداره و ما روز به روز قدرت ما هم رو به تعلیل میره و اون چیزی که در نهاد خود داریم رو دست میدیم. دخترا خواستی یا بیدار؟ کجا هسته؟ ولی شکل یا آخری است. سریال لذت شوق از کارکردهای نیمه تمام ریاست افغان فیلم است که 70 قسمت و 2 فصل دارد که تنها 7 قسمتش تصویر برداری شده. به دلیل نبود بودجه کار روی قسمت‌های بعدیش صورت نگرفته است. سوژه فیلم سوژه اجتماعی است، واقعیت‌های یعنی بیان کننده واقعیت‌های عمیق جامعه. یکونیم دهه پس اینه که ما سال گذشتیم بازگو کننده همین مسائل است. مردم شریف و نجیبی که با ما سر میکنن و همیشه از ما میپرسن چرا با ما نمیتین تصویر از خود سرزمین و ما عاجزانه برشان میگیم که ما چیزی که داریم از کل توان ما پوره است، اول به شما میتیم. دوره حکومت اشرف غنی بدترین دوره بود. هیچ نوع توجهی به هنر فرهنگ افغانستان نکرد. در تمام بخش‌ها چیغ زد، سر صدای خود کشید. از طریق تلویزیون ها می‌بینید زن گفته گلونش پاره شده، نمیفهمم حقوق بشر گفته گلونش پاره شده.
سرمیز نزدیک بشکنن، ولی به فرهنگ افغانستان هیچ چیزی نکرد. در کنار افغان فیلم، نهادهای تولیدی خصوصی نیز در تصویر کشیدن فیلم‌های افغانی تلاش می‌ورزند. این پروداکشن ها بازار پرزرق و برقی دارند، هم فیلم می‌سازند، هم سریال و هم مستند. محل تولید صدا و تصویر با انتقاد از کارکردهای ریاست افغان فیلم میگوید نباید ریاست افغان فیلم حکومت را در کمکاری‌هایش ملامت کند. افغان فیلم اگر چیز تولید میکنه هیچ به پول ضرورت نداره. چرا میگن به پول ضرورت داره؟ نان چاش دارین؟ داریم. ترانسپورت دارین؟ داریم. نویسنده دارین، کارگردان دارین، کامرا دارین، لایت دارین، لوکیشن دارین، صلاحیت حکومتی دارین، مکتوبتان در تمام لوکیشن ها میچله. پس دیگه چی میخواین؟ به تولید فیلم دیگه چی میخواین شما؟ قبل از شروع جنگ‌های داخلی در سراسر افغانستان بیشتر از 40 سینما فعال بوده که از آن جمله حدود 20 سینما در کابل برای مردم فیلم نمایش می‌دادند. اکنون افغانستان تنها 3 سینمای فعال دارد و بیشتر از سینماها تخریب و یا مراکز بازرگانی، انبار و یا محل برای برگزاری نشست‌ها تبدیل شدند. اوس د سینما متاسفانه مکان نه لري. ټول هر فلم هم چې څوک جوړوي نو 100% کې د تاوان سره مواجه دي، ځکه چې مکان ونه لري، ځای ونه لري. کله تا څوک ګوري، وخت چې څوک دی ونه ګوري طبعا ستا مصرف ضایع کیږي. دست کم 60 سال عمر سینمای افغانستان با فراز و نشیب‌های زیاد سپری شد، اما امروز در سطح منطقه هم نتوانسته جایگاهی داشته باشد. شاید بیشتر کم توجهی ناظم‌ها بوده است، فرهنگ پایان شهریانی که به سینماها می‌روند.